سلام، من شاهینم. 42 سالمه. پزشکم. قبلا توی یه روستا زندگی می‌کردم. اما از وقتی که دانشگاه توی رشته پرستاری قبول شدم، به تهران رفتم و دیگه موندگار شدم. حدود 28 سالم بود که با یه بیمار آشنا شدم. بیماری که مسیر زندگیمو تغییر داد. یه روز تو بیمارستان بودم که مردی حدوداً 50 ساله به همراه دخترش به اونجا آمدن. از روی سر و وضعشون فهمیدم روستایی هستن. دختری که همراه اون مرد بود حدوداً 17 ساله به نظر می رسید. یه دختر خوشگل با چشمای آبی و موهای طلایی. با اینکه لباسهای کهنه و رنگ رو رفته ای تنش بود، اما زیبایی دختر از زیر همون لباسهای کهنه پیدا بود. وقتی به خودم اومدم دیدم چند دقیقه است که دارم به اون دختر نگاه میکنم. یه جورایی تسخیر چهره زیبای اون دختر شده بودم که یک دفعه با صدای یکی از همکارام به خودم اومدم. خانم صفایی، پزشک قدیمی بیمارستان، رو به من کرد و گفت: آقا شاهین، حواست کجاست؟ لبخندی زدم و گفتم: ببخشید، حواسم پرت شد. دکتر صفایی رو به من گفت: این دختر خانم زیبا اسمش ماهچهره است. ماهچهره یه مشکل بزرگ داره. ببین میتونی کمکشون کنی؟ سرمو تکون دادم و گفتم: بله حتما. بعد هم رو به مردی که همراه ماهچهره بود کردم و گفتم: مشکلتون چیه پدر جان؟ مرد به دخترش اشاره کرد و گفت: چند وقتی که چیزی تو شکم دخترم پیدا شده. پیش هر دکتری بردمش جواب درست حسابی بهم ندادن. یکی از اونا میگفت که احتمالاً این یه غده سرطانیه که تو شکم دخترم در اومده. براش آزمایش سونوگرافی نوشت. آزمایش ها رو انجام دادم. حالا هم اومدم اینجا واسه سونوگرافی رنگی. آخه شنیدم اینجا انجام میدن. لطفاً اگه امکان داره براش سونوگرافی رو انجام بدید. ببینم مشکل دخترم چیه. نگاهی به ماهچهره انداختم و گفتم: میشه بیشتر درباره مشکل توضیح بدی؟ ماهچهره سرش انداخت پایین و با لحن دوست داشتنی جواب داد: چند شبی بود که شکمم درد میکرد، به طوری که حالت تهوع بهم دست میداد و هرچی که میخوردم بالا میآوردم. هر روز دردم بیشتر از قبل میشد. یه روز که دست به شکمم زدم متوجه شدم یه چیز سفت توی شکمم وجود داره. وقتی فشارش میدادم یه چیزی مثل یه توپ سفت کوچیک از همون نقطه شروع میشه. رو به مرد کردم و گفتم: میشه آزمایشاشو ببینم؟ مرد چند تا برگه بهم نشون داد. برگه ها رو نگاه کردم و با دیدن اونا فهمیدم که ماهچهره سرطان داره. همون لحظه دلم گرفت. با خودم گفتم: حیف این دختر به این زیبایی نیست که این بیماری رو داشته باشه. رو به مرد کردم و گفتم: لطفاً همراه من بیاین. دختر شما باید سونوی رنگی بده. من شما رو به اتاق سونوگرافی میبرم. اینو گفتم و راه افتادم. مرد و دخترش هم دنبال من راه افتادن. وقتی به اتاق سونوگرافی رسیدم در زدم و وارد شدم. خانم دکتر علیزاده روی صندلیش نشسته بود و مشغول بررسی عکس‌های یکی از بیمارهاش بود. سلام کردم. با لبخند جواب سلامم رو داد و گفت: چی شده شاهین، چه کار داری؟ جلوتر رفتم و گفتم: یه مرد با دخترش اومدن میخوان سونوی رنگی بدن. به احتمال زیاد دختر سرطان داشته باشه. خانم دکتر علیزاده با ناراحتی گفت: ای وای، بفرستش داخل، الان کارش انجام میدم. برگشتم بیرون. رو به ماهچهره کردم و گفتم: لطفاً برید داخل. ماهچهره نگاهی به من کرد و بعد با قدم‌های سست به داخل رفت. من و پیرمرد تو راهرو روی نیمکت نشستیم. چند دقیقه گذشت و دختر از اتاق بیرون اومد. پرسیدم:
کارت تموم شد؟ دختر سرش انداخت پایین و گفت آره. بعد هم یه برگه در آورد و به هم نشون داد. نگاهی به برگه انداختم. نوشته های دکتر علیزاده هم تقریبا حرفای دکترهای دیگر رو تایید می‌کردن. رو به دختر کردم و گفتم لطفاً چند دقیقه پیش پدرتون بشینید. من الان برمیگردم. بعد هم به داخل رفتم. خانم دکتر پشت مانیتور نشسته بود. پرسیدم خانم علیزاده مشکل این دختر خطرناکه؟ خانم علیزاده شونه‌هاشو بالا انداخت و گفت سرطان خوشخیم داره. احتمالاً با جراحی مشکلش برطرف بشه. پرسیدم تو بیمارستان خودمون عملشو انجام میدن؟ خانم علیزاده جواب داد نمیدونم. احتمالاً آقای دکتر بهمنی بتونه عملش کنه. اگه آقای بهمنی نتونه هیچ دکتر دیگه‌ای نمیتونه این عمل انجام بده. از دکتر تشکر کردم و از اتاق اومدم بیرون. مرد و دخترش روی نیمکت خیره به دیوار روبرو نشسته بودن. با دیدن من نگاه هر دوتاشون به طرفم چرخید. مرد از جاش بلند شد و پرسید چی شد آقای دکتر؟ لبخندی زدم و گفتم من دکتر نیستم، پرستارم. مرد گفت آقای پرستار لطفاً بگید خانم دکتر چی گفت؟ نگاهی به برگه انداختم و گفتم متاسفانه دختر شما سرطان داره. یه غده سرطانی تو شکمش داره. مرد با دست به سر خودش زد و گفت میدونستم دیگه هیچ امیدی نیست. وقتی این حرفو شنیدم ناراحت شدم و گفتم چرا این حرفو میزنید؟ من که همچین چیزی نگفتم. من فقط گفتم سرطان داره. مرد اشکاشو پاک کرد و گفت یعنی امیدی هست؟ سرمو تکون دادم و گفتم بله که هست. خوشبختانه سرطان دختر شما خوشخیمه. اینجا یکی از بهترین جراحای ایران کار میکنه. دکتر بهمنی میتونه دختر شما رو عمل کنه. خواهش میکنم روحیتون رو از دست ندید. ایشالله که عمل دخترتون به خوبی انجام میشه. مرد دستاشو رو به بالا گرفت و گفت خدا کنه همینطور باشه که شما میگید. مکسی کرد و دوباره ادامه داد حالا باید چه کار کنیم؟ نگاهی به ماه چهره انداختم و گفتم باید جواب آزمایش‌ها و سونوگرافی رو ببرید پیش دکتر بهمنی. مرد پرسید دکتر بهمنی الان کجاست؟ به طبقه بالا اشاره کردم و گفتم دکتر بهمنی سالی چند بار به ایران میاد. اتفاقا از اقبال بلند شما امروز هم همینجاست. من مطمئنم که اون میتونه عمل ماهچهره رو به خوبی انجام بده. من شما رو تا اتاق دکتر راهنمایی میکنم. اینو گفتم و به سمت آسانسور به راه افتادم. مرد و دخترش هم پشت سر من اومدن. وقتی به اتاق دکتر بهمنی رسیدم یه عالمه بیمار پشت در تو سالن انتظار دیدم. رو به مرد و دخترش کردم و گفتم شما هم اینجا بشینید. من الان برمیگردم. اینو گفتم و به سمت اتاق دکتر به راه افتادم. در زدم و وارد شدم. دکتر بهمنی داشت یکی از بیماراش رو معاینه می‌کرد. چند لحظه منتظر موندم تا کارش تموم بشه. بیمار دکتر بهمنی که رفت روی صندلی مقابل دکتر نشستم. دکتر با روی باز پرسید شاهین جان چی شده؟ مضطرب به نظر میاد. اتفاقی افتاده؟ برگه های سونوگرافی و آزمایش های ماهچهره را روی میز گذاشتم و گفتم اینا برگه آزمایش ها و سونوگرافی ماهچهره احمدیه. دکترها گفتن غده سرطانی توی شکمش داره. دکتر نگاهی به برگه ها انداخت و گفت درسته. پرسیدم آقای دکتر شما میتونین عملش کنین؟ دکتر برگه ها رو روی میز گذاشت و گفت راستش شاهین جان من فردا عازم آلمانم. باید برم. آهی بلند کشیدم و گفتم یعنی نمیتونین بمونین؟ دکتر نگاهی پر از سوال به هم انداخت و گفت بیمار نسبتی باهات داره؟ سرمو تکون دادم و گفتم نه فقط دلم به حالش میسوزه. دکتر پرسید چرا دلت به حالش میسوزه؟ دلیل خاصی داره؟ سرمو انداختم پایین و گفتم
آخه خیلی جوونه. اون فقط 17 سالشه. دکتر دوباره به برگه آزمایش نگاه کرد و بعد دیدن اسم و سن ماهچهره ابروهاش تو هم رفت و گفت ای بابا، طفلک سنی نداره. با حالتی التماسگونه گفتم آقای دکتر، نمیشه سفرتون رو عقب بندازین؟ آقای دکتر لبخندی تلخ زد و گفت متاسفم، من بلیط رزرو کردم. آهی بلند کشیدم و گفتم حالا باید چی کار کنم؟ دکتر جواب داد به جز من دکترهای دیگه ای هم هستن که میتونن کار منو انجام بدن. دکتر مهدوی هست، دکتر قانع هست. با ناراحتی گفتم اما اونا مهارت شما رو ندارن. دکتر بهمنی لبخندی زد و گفت نگران نباش، اونا کارشونو خوب بلدن. وقتی دیدم اصرار بیفایده است، از روی صندلی بلند شدم و به طرف در رفتم. یه دفعه از پشت سر صدام کرد و گفت شاهین. سرم رو برگردوندم و گفتم بله آقای دکتر. لبخندی زد و گفت تا ساعت 4 بعد ظهر درگیر بیمارو هستم. ساعت 4 میبینمش. نگاهی به ساعتم انداختم. ساعت 2:30 بود. لبخندی زدم و گفتم ممنون آقای دکتر. اینو گفتم و رفتم بیرون. به طرف مرد و دخترش رفتم. کنار اونها نشستم و گفتم آقای دکتر تا ساعت 4 بیمار داره. ساعت 4 میریم پیشش. مرد گفت نمیشه الان بریم؟ لبخندی زدم و گفتم مگه نمیبینین چیپ تا چیپ بیمار نشسته؟ اگه الان بریم داخل اعتراض میکنن. مرد از روی صندلی بلند شد و پرسید آقا شاهین، دستشویی کدوم طرفه؟ به انتهای راه رو اشاره کردم و گفتم اونجا. مرد تشکر کرد و رفت. ماهچهره سرشو پایین انداخته بود و به زمین نگاه میکرد. کمی خودم رو بهش نزدیک تر کردم و گفتم حالت خوبه؟ سرشو بالا گرفت و گفت خوبم. هر کلمه‌ای که به زبون می آورد قلبم به تفش می افتاد. پرسیدم از عمل جراحی می ترسی؟ سرشو تکون داد و گفت نه. لبخندی زدم و گفتم گرسنه نیستی؟ با حرکت سر جواب منفی داد. دستمو توی جیبم کردم و یه شکلات بیرون آوردم. اونو به طرفش گرفتم و گفتم شکلاتو بخور. ماهچهره نگاهی به صورتم انداخت. چند لحظه مکث کرد و بعد شکلات رو ازم گرفت و تشکر کرد. پرسیدم خونتون کجاست؟ با صدای آروم گفت روستای 7 باغ. پرسیدم تا اینجا خیلی فاصله داره؟ گفت حدود 4-5 ساعت راهه. داشتیم با هم حرف می زدیم که یه دفعه یه مرد جوون بلند قد وارد سالن شد. نگاهی به ماهچهره انداخت و به طرف ما به راه افتاد. ماهچهره نگاهی به جوون انداخت و از جاش بلند شد. از نگاهی که بین اونها رد و بدل شد فهمیدم با هم نسبتی دارن. مرد جوون جلوتر اومد. نگاهی به من انداخت و با اخم پرسید تو اینجا چی کار میکنی؟ ماهچهره دست مرد رو گرفت و گفت اردشیر، خواهش میکنم آروم باش. اون پرستاره. از صبح تا حالا خیلی برامون زحمت کشیده. اردشیر نگاهی سرد به من انداخت و با لحنی سردتر گفت ممنونم که به نامزدم کمک کردین. یه دفعه با شنیدن کلمه نامزد دلم ریخت. انگار یه سطل آب یخ روی سرم ریختن. چند لحظه همونجا خشکم زد و با ناباوری فقط نگاهش کردم. مرد جوون کنار ماهچهره نشست و گفت چه رسیدین؟ ماهچهره سرش انداخت پایین و با لحن یخی گفت امروز صبح. اردشیر گفت چرا به هم زنگ نزدین بیام ترمینال دنبالتون؟ ماهچهره نگاه تندی به اردشیر انداخت و گفت واسه این که نمیخواستم تو بیای. اردشیر صداشو کلوف کرد و گفت تو نامزد منی، هر جا میری باید با خودم باشی. ماهچهره اخمی کرد و گفت نامزدت بودم، دیگه نیستم. یه دفعه با شنیدن این جمله احساس کردم یه امید تازه تو دلم جوونه زده. اردشیر رو به ماهچهره اخمی کرد و گفت بس کن ماهچهره، اون قضیه تموم شد، دیگه نمیخوام دربارش چیزی بشنوم. ماهچهره لبخندی تلخ زد و گفت
شاید واسه تو تموم شده باشه، اما واسه من نشده. من نمیتونم حرفای مادرت رو فراموش کنم. اون غرور منو به خاطر این بیماری زیر پاش له کرد. یادم نمیره چجوری اومد در خونمون و با بی احترامی گفت که دیگه نمیخواد من عروسش باشم. اردشیر با کلافگی گفت: حرفای مادرم به من چه ربطی داره؟ ماهچهره با عصبانیت تو صورت اردشیر نگاه کرد و گفت: خیلی هم ربط داره. فکر میکنی یادم رفته روزی که فهمیدی من سرطان دارم تا چند هفته خودتو ازم پنهون کردی؟ حتی به هم یه زنگ نزدی. اردشیر با ناراحتی سرش تکون داد و گفت: من اون روزا شوکه شده بودم. به هم حق بده. ماهچهره لبخند تلخی زد و گفت: چهره واقعی تو برای من همون روز شد. من حالا دیگه تو رو خوب میشناسم. میدونم اگه قرار باشه وارد زندگی تو بشم، با کوچکتر اتفاقی منو تنها میذاری. داشتم کم کم از راز زندگی ماهچهره آگاه میشدم که درست همون موقع پدر ماهچهره سر رسید و با دیدن اردشیر یه دفعه جا خورد. با قدم‌های سریع خودشو به اردشیر رسون و با صدای عصبانی پرسید: تو اینجا چی کار میکنی؟ اردشیر با صدای آروم سلام کرد. بعد سر پا ایستاد و گفت: راستش وقتی فهمیدم که اومدید تهران، امروز رو از صاحبکاران مرخصی گرفتم. اومدم که اگه کاری از دستم برمیاد انجام بدم. پدر ماهچهره اخمی کرد و گفت: نیازی با حضور تو نیست، لطفاً پاشو برو. اردشیر سرش پایین انداخت و با صدای آروم گفت: عمو جان، خواهش میکنم اینجوری با من حرف نزنید. من هنوز نامزد ماهچهره هستم. باید تو همچین شرایطی کنارش باشم. پدر ماهچهره لبخندی تلخ زد و گفت: روزی که باید کنارش میبودی نبودی. روزایی که دخترم گریه میکرد و از این بیماری رنج میکشید تو کنارش نبودی. حتی بهش یه زنگم نزدی. حالا هم دیگه نیاز نیست اینجا بمونی. اردشیر با چشمای خیس گفت: اما من. پدر ماهچهره تو حرفش پرید و گفت: چرا حرف منو گوش نمی کنی؟ گفتم نیازی به تو نیست. ماهچهره دیگه نامزد تو نیست. انگشتر و تمام هدیه ها رو هم پس فرستادیم. شما دیگه هیچ نسبتی با هم ندارید. الانم قبل از اینکه به حراست خبر بدم از اینجا برو بیرون. اردشیر نگاهی به ماهچهره انداخت. بعد با ناراحتی سری تکون داد و به سمت بیرون رفت. ماهچهره رنجش پریده بود. حالش خوب نبود. اضطراب رو از توی صورتش میدیدم. پدر ماهچهره دست اونو گرفت و گفت: حالت خوبه دخترم؟ ماهچهره سرشو به نشانه آره تکون داد و گفت: خوبم. رو به پدر ماهچهره کردم و گفتم: فکر کنم فشارش افتاده. باید یه چیزی بخوره. پایین یه بوفه هست که همه چی داره. لطفاً همینجا بشینیم تا من برم و یه چیزی بگیرم و بیام. اینو گفتم و به سمت پایین به راه افتادم. چند تا کیک آب میوه از بوفه خریدم. ماهچهره بعد از خوردن کیک و آب میوه کمی حالش بهتر شد و رنگ صورتش برگشت. دقایقی گذشت. نگاهی به ساعت انداختم. ساعت نزدیک 4 بود. آخرین بیمار دکتر هم از اتاق بیرون اومد. رو به ماهچهره کردم و گفتم: الان میتونیم بریم پیش دکتر. پدر ماهچهره دستشو گرفت و اونو از روی نیمکت بلند کرد. همه به طرف اتاق دکتر به راه افتادیم. چهره دکتر خسته به نظر میرسید. سلام کردم و گفتم: آقای دکتر، وقت دارین بیمار ما رو هم یه نگاهی بندازین؟ دکتر لبخندی زد و گفت: چرا که نه. به ماهچهره اشاره کردم که وارد شه. ماهچهره روی صندلی روبروی دکتر نشست. دکتر نگاهی از روی مهربونی به ماهچهره انداخت و گفت: چه خانم زیبایی. چند سالته؟ ماهچهره سرش رو پایین انداخت و گفت: 17. دکتر سرش تکون داد و گفت: من پرونده‌ات رو مطالعه کردم. ایشالا که چیز مهمی نیست. با یه عمل ساده میشه اون قده رو بیرون آورد. ماهچهره با شنیدن این جمله لبخندی شیرین زد و پرسید: آقای دکتر راست میگید؟ یعنی ممکنه حالم خوب بشه؟ دکتر لبخندی زد و جواب داد: ایشالا که خوب میشید. اینو گفت و از پشت میز بلند شد. بعد هم به تختی که کنار دیوار بود اشاره کرد و رو به ماهچهره گفت: لطفاً دراز بکشین. ماهچهره به طرف تخت رفت و دراز کشید. دکتر پرده رو کشید و به معاینه ماهچهره مشغول شد. چند دقیقه بعد پرده رو جمع کرد و به طرف ما اومد. به طرف دکتر رفتم و پرسیدم: آقای دکتر نظرتون چیه؟ دکتر دستکش‌هاشو از توی دستش در آورد و اونا رو تو سطل زباله انداخت و گفت: قده نسبتاً بزرگ به نظر میاد. فکر کنم برداشتن اون قده یکم درد سر داشته باشه. پرسیدم: یعنی به جز شما کسی هم هست که بتونه ماهچهره رو عمل کنه؟ پدر ماهچهره با شنیدن این جمله
تعجب کرد و پرسید یعنی خود دکتر بهمنی دختر منو عمل نمیکنه؟ سرمو انداختم پایین و جواب دادم متاسفانه دکتر فردا میخواد بره خارج از کشور. پدر ماهچهره با حالتی التماسگونه رو به دکتر کرد و گفت آقای دکتر دستم به دامنت، التماس میکنم، دختر من جوونه، خواهش میکنم خودتون عملش کنین. دکتر بهمنی سری تکون داد و گفت متاسفم، من فردا باید برم، اما خیالتون راحت باشه، اینجا دکترای خیلی خوبی داره. من شما رو به آقای مهدوی سفارش میکنم، کار ایشون حرف نداره. اون روز سعی کردم پدر ماهچهره رو قانع کنم که دکتر بهمنی نمیتونه عمل جراحی دخترش رو انجام بده و باید به دکتر مهدوی اعتماد کنه. با اینکه میدونستم دکتر بهمنی با همه فرق داره، اما چاره‌ای نبود و باید اینو میپذیرفتیم. بعد از معاینه دکتر قرار شد ماهچهره 2 روز بعد عمل بشه. به همین خاطر از فردای همون روز تو بیمارستان بستری شد. با اینکه کار من به اون قسمت مربوط نمیشد، اما هر فرصتی که به دست می آوردم سعی می کردم به هر بهانه‌ای که شده بهش یه سر بزنم. ماهچهره حسابی ترسیده بود، رنگ به رو نداشت، تو همون 2 روز کمی لاغرتر شده بود. باید هم لاغر می شد، آخه اشتهاش از دست داده بود و چیزی نمیخورد. همش روی تخت دراز میکشید و به سقف نگاه میکرد. دلم براش میسوخت که با اون سن و سال کم باید همچین عملی رو پشت سر میذاشت. شب قبل از عمل رفتم کنار تختش. پدر ماهچهره سرشو رو تخت گذاشته بود و خوابیده بود. دستی رو شونه‌اش زدم و گفتم آقا اگه خسته‌ای برو تو نمازخونه بخواب. پدر ماهچهره چشماشو باز کرد و با دیدن من لبخندی زد و گفت شاید چیزی لازم داشته باشه، بهتره همینجا بمونم. دستی رو شونه‌اش زدم و گفتم نگران نباشید، من تا صبح شیفتم، همینجا هستم، هر کاری لازم داشت خودم انجام میدم، شما لطفاً برید استراحت کنید. ماهچهره دستش رو دست پدرش گذاشت و گفت بابا من کار خاصی ندارم، برو بخواب. پدر ماهچهره کمی فکر کرد و بعد گفت باشه دخترم، اگه کاری داشتی به هم زنگ بزن. اینو گفت و به سمت نمازخونه به راه افتاد. کنار تخت ماهچهره نشستم. کمی احساس خجالت میکرد. اینو از رنگ قرمز صورتش فهمیدم. نگاهی به سرمش انداختم و گفتم ایشالله فردا این موقع عمل تموم شده باشه. ماهچهره آهی بلند کشید و گفت البته اگه زنده بیام بیرون. اخ میکردم و گفتم دیگه این حرفو نزن، با این روحیه‌ای که تو داری رفتن به اتاق عمل کار درستی نیست. ماهچهره چشماشو بست و گفت دوست دارم بمیرم. تو صورتش نگاه کردم و گفتم چی داری میگی دختر؟ این چه حرفیه؟ خدا قهرش میگیره. آهی بلندتر کشید و گفت پدرم خیلی گناه داره، اون تموم زندگیشو پای من گذاشته، به خاطر دوا و درمون من زمینشو فروخت، اگه من نباشم اون راحت تره. با ناراحتی گفتم دیگه هیچ وقت این حرفو نزن، مطمئن باش اگه نبودن تو به نفع پدرت بود الان این همه زحمت نمیکشید، بدون اون زمین به درد پدرت نمیخورد. اینو گفتم و بعد هم زیر سرشو یکم بلند کردم و گفتم مادرت زنده است؟ اشک توی چشماش جمع شد و گفت نه، چند سال پیش به خاطر بیماری سرطان از دنیا رفت. متاسفانه سرطان تو فامیل مادرم ارثیه و به منم منتقل شده. با شنیدن این حرف ناراحت شدم. سعی کردم فضا رو براش عوض کنم. پرسیدم درس خوندی؟ لبخند تلخی زد و گفت تا کلاس 9 بیشتر نخوندم. با ناراحتی پرسیدم آخه چرا؟ تو چشمام نگاه کرد و گفت متاسفانه روستای ما فقط تا کلاس 9 داره. واسه درس خوندن تو دبیرستان باید به شهر میرفتم که امکاناتشو نداشتم. کمی مکث کردم و بعد گفتم تو هنوز اردشیر رو دوست داری؟ با شنیدن اسم اردشیر یهو رنگش عوض شد. با کنجکاوی نگاهی بهم کرد و گفت من هیچ وقت اونو دوست نداشتم. اون یه پسره که تو روستای ما زندگی میکنه، از اقوام دور پدرمه. من اصلا بهش علاقه نداشتم و به اصرار پدرم قبول کردم باهاش ازدواج کنم. اما بعد از یه مدت نامزدیمون به هم خورد. پرسیدم چرا؟ با ناراحتی گفت خدا رو شکر خیلی زود چهره واقعی اون برام روش شد. اردشیر قبلا با من درباره عشق چیزایی میگفت که احساس میکردم اون بهترین و عاشق‌ترین مرد دنیاست. اما یه ماه که از نامزدیمون گذشت، فهمید سرطان دارم، یهو پا پس کشید و منو تنها گذاشت.
روز بعدش هم مادرش اومد و از من انگشتر نامزدی رو گرفت و گفت که نامزدی من و پسرش واسه همیشه تموم شده. اون روز من درد زیادی کشیدم. اولش فکر می‌کردم اردشیر از تصمیم مادرش بیخبره. اما وقتی که دیدم اردشیر احوالی ازم نمیپرسه، فهمیدم که اونم منو نمیخواد. تصمیم گرفتم واسه همیشه اونو از ذهن و قلبم بیرون کنم. نگاهی به اطراف کردم و بعد با صدای آروم پرسیدم: کسی رو دوست داری؟ انگار زیاده روی کرده بودم. ماهچهره اخم کرد و با ناراحتی گفت: نه، فعلا تمام فکرم پیش این بیماری لعنتیه. نمیتونم به کسی فکر کنم. اینو گفت و چشماشو بست. انگار میخواست بهم بفهمونه که ادامه ندم. من هم چیزی نگفتم و فقط نگاهش کردم. چند لحظه بالای تختش موندم. وقتی دیدم نمیخواد نگاهم کنه، آروم از کنار تختش بلند شدم و گفتم: من همینجام. اگه کاری داشتی بگو صدام کنن. با صدای آروم از زیر پتو گفت: باش، ممنونم ازتون. چند ساعت گذشت و بالاخره هوا روشن شد. حدود ساعت 7 صبح بود که خبر دادن باید ماهچهره رو به اتاق عمل ببریم. به طرف اتاق ماهچهره راه افتادم. پدرش بالای سرش بود. همین که منو دید با لبخندی غلیظ به طرفم آمد و گفت: سلام آقای پرستار، ببخشید که زحمت من به گردن شما افتاد. بهش دست دادم و گفتم: این حرفو نزنید، من پرستارم. نگهداری از مریض وظیفه منه. بعد هم نگاهی به ماهچهره انداختم. با چهره گرفته‌ای روی تخت دراز کشیده بود. به طرفش رفتم و با لحنی شوخی آمیز گفتم: بیمار بد اخلاق من چطوره؟ لبخند تلخی زد و گفت: خوبم، خدا رو شکر. سرم را از دستش جدا کردم و گفتم: آماده‌ای بریم اتاق عمل؟ سرشو تکون داد و گفت: آره، آمادم. پتو رو از روش برداشتم. ازش خواستم که روی تخت چرخدار بشینه. بعد هم اونو به طرف اتاق عمل جلو بردم. من بالای سرش وایستاده بودم و به صورت زیبای ماهچهره نگاه می‌کردم. تو اون زاویه صورتش قشنگتر و دلنشین‌تر بود. وقتی به اتاق عمل رسیدیم، رو به پدر ماهچهره کردم و گفتم: از این جلوتر نمیشه برید. لطفاً همینجا بمونید. من الان برمیگردم. اینو گفتم و ماهچهره رو به سمت اتاق عمل بردم. اما همین که وارد اتاق عمل شدم، یه دفعه با دیدن دکتر بهمنی جا خوردم. باورم نمیشد. اون چه گفته بود میخوام برم آلمان. در حالی که لبهام تو بناگوش از خوشحالی باز بود، به طرف دکتر رفتم و پرسیدم: آقای دکتر، شما هنوز اینجایید؟ دکتر دستی رو شونم زد و گفت: آره دیگه، مجبور شدم بمونم. از شدت خوشحالی دلم میخواست دستشو ببوسم. با ذوق زدگی زیاد گفتم: چطور شد که نرفتید؟ شونه هاشو بالا انداخت و گفت: به خاطر عمل ماهچهره موندم. بعد عمل شاید برم. نگاهی به ماهچهره انداختم و گفتم: ماهچهره، میبینی؟ دکتر به خاطر تو مونده. معنیش اینه که تو برای خیلی با ارزشی. پس خواهش میکنم دیگه به مرگ فکر نکن. دکتر طرف تخت ماهچهره اومد. نگاهی به صورت ماهچهره انداخت و گفت: مرگ؟ مگه تو به مرگ فکر کردی؟ ماهچهره چشماشو بست و چیزی نگفت. دکتر ادامه داد: دیگه نمیخوام جمله رو بشنوم. تو جوونی باید زندگی کنی. باید از زندگیت لذت ببری. مرگ واسه تو نیست. فهمیدی؟ ماهچهره نگاهی به دکتر انداخت. لبخندی کمرنگ زد و گفت: چشم آقای دکتر. دکتر لبخندی زد و گفت: آفرین، حالا شد. بعد رو به من کرد و گفت: شاهین، تو میتونی ببری. از اینجا به بعد بسپارش به ما. در حالی که اشک توی چشمام جمع شده بود، رو به دکتر بهمنی کردم و گفتم: آقای دکتر، یه دنیا ازتون ممنونم. دکتر بهمنی با یه لبخند جوابمو داد. دستی واسه ماهچهره تکون دادم و گفتم: بیرون منتظرم. اینو گفتم و اومدم بیرون. پدر ماهچهره توی راهرو با حالتی نگران ایستاده بود. تا منو دید به طرفم اومد و پرسید: چی شد؟ دستی روی شونش گذاشتم و گفتم: اگه بهتون بگم باورتون نمیشه. پدر ماهچهره پرسید: حرف بزن، بگو چی شده؟ لبخندی زدم و گفتم: دکتر بهمنی تو اتاق عمل بود. خودش ماهچهره رو عمل میکنه. پدر ماهچهره تا این جمله رو شنید، اشک از چشماش جاری شد و با خوشحالی دستاش رو به آسمون گرفت و گفت: خدایا شکرت.
خدای 100,000 مرتبه شکرت. دخترمو به تو میسپارم. اونو زنده به من برگردون. شونه هاشو گرفتم و گفتم لطفاً بشینید. عمل طول میکشه. تو این فاصله بهتره یکم استراحت کنیم. پدر ماهچهره نگاهی به من انداخت و گفت شما مگه دیشب شیفت نبودید؟ پس چرا خونه نمیرید؟ لبخندی زدم و گفتم بیمارستان خونه دوم منه. خیلی با خونه خودم فرقی نداره. همینجا میمونم. میخوام بدونم عمل ماهچهره چطوری پیش میره. پدر ماهچهره با گوشه آستینش اشکهاش رو پاک کرد و گفت خدا خیرت بده پسرم. تو چشماش نگاه کردم و گفتم من حاضرم 1 سال همینجا بمونم، اما ماهچهره صحیح و سلامت از اتاق عمل بیرون بیاد. هنوز این جمله از دهنم در نیومده بود که یه دفعه دیدم اردشیر وارد بیمارستان شد. همین که چشمش به پدر ماهچهره افتاد با قدم‌های سریع خودشو به ما رسوند و با لحنی پر از استرس پرسید از ماهچهره خبر دارید؟ عملش چطور پیش میره؟ پدر ماهچهره اخمی کرد و گفت همین الان بردنش اتاق عمل. بعدم یه نفس عمیق کشید و ادامه داد مگه بهت نگفتم دیگه این طرفا پیدات نشه؟ چرا دست از سر ماهچهره بر نمیداری؟ اون تو رو نمیخواد. چرا نمیفهمی؟ اردشیر روی نیمکت نشست و گفت عمو جان، شما دارید درباره من به ناحق قضاوت میکنید. من واقعا خبر نداشتم که مادرم با ماهچهره اون کارو کرده. پدر ماهچهره لبخندی عصبی زد و روی نیمکت نشست و بعد هم به من اشاره کرد و گفت آقا شاهین، لطفاً سر پا نمونین. لطفاً بشینین. خسته میشین. اردشیر نگاهی پر از خشم به من انداخت. نگاهی که یه رقیب به رقیب خودش میندازه. انگار با دیدن من احساس ناامنی میکرد. به همین خاطر چند لحظه توی صورتم نگاه کرد و بعد با لحنی خشن گفت آقا شاهین، میتونم چند دقیقه تنها باهاتون صحبت کنم؟ پدر ماهچهره با عصبانیت گفت چی کارش داری؟ اردشیر پوزخندی زد و گفت عمو جان، میخوام فقط چند دقیقه باهاش حرف بزنم. دستی روی شونه پدر ماهچهره گذاشتم و گفتم نگران نباشید، اتفاقی نمیفته. اینو گفتم و با اردشیر به سمت محوطه بیمارستان به راه افتادیم. همین که پامو تو محوطه گذاشتم یه دفعه با عصبانیت یقه منو گرفت و منو به دیوار چسباند. با عصبانیت گفتم داری چی کار میکنی مرتیکه؟ اردشیر ابروهاشو تو هم برد و صداشو کلوف کرد و گفت من نمیدونم چرا داری دورور ماهچهره و پدرش میپلکی، اما بذار خیالتو راحت کنم بچه سوسول. ماهچهره نامزد منه. شاید الان از دست من ناراحت باشه، اما اینو بدونه از ته دلش هنوز منو دوست داره. این کدورت ها یه روزی از بین میره، پس بهتره تو این وسط کاسه داغ‌تر از آش نشی. فهمیدی چی گفتم؟ همون لحظه احساس کردم اگه سکوت کنم اون جسورتر میشه. منم صدامو بالا بردم و گفتم تو گوش کن. آره، من دیشب با ماهچهره حرف زدم. اون اصلا تو رو دوست نداره. حتی بهت فکرم نمیکنه. اون خیلی وقته که تو رو از ذهن و قلبش بیرون انداخته. بهتره بیشتر از این اذیتش نکنی. اردشیر با شنیدن این حرف یه دفعه قاطی کرد و با صدای بلند رو به من داد زد تو با چه حقی با نامزد من درباره مسائل خصوصی اون حرف زدی؟ منم صدامو بالا بردم و گفتم من ازش نخواستم احساسشو نسبت به تو بگه. اون خودش خواست اینو بهم بگه. اردشیر دوباره یقمو گرفت و صداشو بالا برد و گفت ببین جوجه پرستار، فکر نکن ماهچهره منو زیر پا میذاره و به تو جواب مثبت میده. یه دفعه صدای پدر ماهچهره از پشت سر بلند شد و گفت جاری چی کار میکنی قلدر؟ فکر کردی اینجا هم روستای خودمونه؟ بی اختیار سر هر دومون به طرف صدا چرخید. پدر ماهچهره با چهره عصبانی اونجا وایستاده بود و داشت ما رو نگاه میکرد. چند لحظه همونجا ایستاد و با چهره عصبانی به سمت ما اومد. چند لحظه تو صورت اردشیر نگاه کرد و گفت تو انقدر پستی که تو این شرایط که دختر من داره بین مرگ و زندگی دست پا میزنه اومدی اینجا آبروریزی راه انداختی؟ خجالت نمیکشی؟ میخوای زنگ بزنم به پلیس تا این قلدربازی ها رو جلوی اونا انجام بدی؟ اردشیر سرش انداخت پایین و گفت عمو جون، منم به اندازه شما نگران ماهچهره هستم. خدا میدونه که حاضرم خودم بمیرم اما اتفاقی برای اون نیفته. دست خودم نیست. من اونو خیلی دوستش دارم.
از اینکه میبینم این آقا پسر همش دور و بر ماهچهره میپلکه عصبانی میشم. احساس میکنم منظوری داره از این کاراش. پدر ماهچهره چند لحظه کوتاه به صورت من نگاه کرد. بعد دوباره صورتش رو به سمت اردشیر چرخوند و گفت: ماهچهره دیگه نامزد تو نیست. اون با هر چی که دوست داشته باشه ازدواج میکنه. دیگه به تو مربوط نیست بقیه‌اش. اردشیر با کلافگی تو صورت پدر ماهچهره نگاه کرد و گفت: عمو جون خواهش میکنم اینجوری با من حرف نزنید. من نمیتونم تحمل کنم کسی دیگه غیر از من با ماهچهره ازدواج کنه. اون مال منه. پدر ماهچهره لبخند تلخ زد و گفت: به به، میبینم که واسه منم خط و نشون میکشی. بعد یهو صداش بلند کرد و گفت: آهای پسر قلدر بی سر و پا، فکر نکن منم مثل بقیه از قد و هیکلت میترسم. اگه یه بار دیگه قسم میخورم اگه فقط یه بار دیگه دور و بر ماهچهره پیدات بشه بلایی سرت میارم که مرغای آسمون به حالت گریه کنن. حالا هم قبل از اینکه چشمم رو روی فامیلی ببندم و هرچی از دهنم در میاد بگم دمتو بذار رو کودت و از اینجا برو گم شو. اردشیر چند ثانیه تو صورت من نگاه کرد. بعد هم با عصبانیت از بیمارستان زد بیرون. تا اون لحظه چهره عصبانی پدر ماهچهره رو ندیده بودم. اصلا باورم نمیشد پشت اون چهره آروم و ساده همچین مرد مغرور و پرجذبه‌ای باشه. بعد از رفتن اردشیر پدر ماهچهره دستش رو شونه من گذاشت و گفت: من ازتون معذرت میخوام آقای پرستار. سرمو پایین انداختم و گفتم: اختیار دارین، شما که مقصر نیستین. پدر ماهچهره دستش از روی شونم پایین آورد و توی صورتم نگاه کرد و گفت: آقای پرستار یه سوالی ازتون بپرسم، راستشو میگید؟ چشماش نگاه کردم و گفتم: بله حتما. پدر ماهچهره چند ثانیه به صورتم خیره شد و بعد پرسید: تو ماهچهره رو دوست داری؟ اصلا انتظار نداشتم اون سوال رو از زبون پدر ماهچهره بشنوم. کاملا شوکه شده بودم. نمیدونستم باید چه جوابی بهش بدم. ضربان قلبم بالا رفته بود و صدای قلب خودم رو میشنیدم. سعی کردم توی صورتش نگاه نکنم تا بتونم راحت تر حرف دلم رو بزنم. در حالی که به زمین نگاه میکردم با صدای آروم گفتم: به نظر من ماهچهره دختر خیلی خوبیه. پدر ماهچهره دستش رو زیر چونم گرفت و سلام بارو گرفت. بعد هم مستقیم تو چشام نگاه کرد و گفت: من فقط ازت یه کلمه جواب میخوام. تو به ماهچهره علاقه داری یا نه؟ این بار سعی کردم لحنم رو محکم‌تر کنم و با اعتماد به نفس بیشتری جواب بدم. صاف تو چشاش زل زدم و گفتم: آره دوستش دارم. یه دفعه یه لبخند کمرنگ روی لب‌های پدر ماهچهره نشست. سرش رو تکون داد و گفت: به نظر منم تو پسر خیلی خوبی هستی. درست وقتی که ماهچهره مریض و درمانده بود و به همراه و هم سخن احتیاج داشت تو کنارش بودی، در صورتی که اردشیر فقط تو لحظات خوشی کنارش بود و به محض اینکه فهمید حالش خوب نیست اونو رها کرد. با تعجب پرسیدم: اگه اردشیر واقعا اونو دوست نداره پس چرا هنوزم دنبالشه؟ پدر ماهچهره شونه هاشو بالا انداخت و گفت: خودم هم نمیدونم. اون پسر عجیبیه، اما هرچی که هست من ازش خوشم نمیاد، چون ماهچهره از اون خوشش نمیاد. ماهچهره دیگه نمیتونه اونو دوست داشته باشه. اینو گفت و سرش رو به سمت داخل بیمارستان چرخوند و ادامه داد: بهتره بریم داخل، شاید خبری از ماهچهره به اون بدن. سرمو تکون دادم و گفتم: آره بهتره بریم. اینو گفتم و همراه با پدر ماهچهره به سمت داخل بیمارستان به راه افتادم. دلهره و اضطراب شدیدی داشتم. نمیدونستم داخل اتاق عمل چه خبره. هر چند وقت یه بار به هر کدوم از همکارام که از اونجا رد میشد التماس و خواهش میکردم که هر خبری شد بهم بگه. دلم عین سیر و سرکه میجوشید. از یه طرف به دکتر بهمنی اعتماد کامل داشتم و میدونستم تو کارش تبحر لازم رو داره، اما از یه طرف نمیتونستم آرامش کامل داشته باشم، چون بالاخره علم پزشکی هم میتونست اشتباهات خودش رو داشته باشه. ساعتها گذشت تا اینکه دکتر بهمنی با ماسکی که روی صورتش بود از اتاق عمل بیرون اومد. با دیدن دکتر بهمنی یه لحظه از خود بیخود شدم. بی اختیار به سمتش دویدم و گفتم: آقای دکتر تو رو خدا راستشو بگید، حالش چطوره؟ دکتر ماسکش رو پایین آورد. لبخندی پرمعنا رو لبهاش بود. پدر ماهچهره با التماس رو به دکتر گفت: آقای دکتر حال دخترم چطوره؟ دکتر لبخندی غلیظ زد و گفت: خدا رو شکر عملش موفقیت آمیز بود.
وقتی این جمله رو شنیدم دلم میخواست از خوشحالی پرواز کنم. بی اختیار دست دکتر رو گرفتم و با این که میدونستم از این کار خوشش نمیاد دستش رو بوسیدم. دکتر دستش رو از دستم بیرون کشید و با ناراحتی گفت داری چی کار میکنی شاهین؟ در حالی که اشک توی چشمم حلقه زده بود گفتم آقای دکتر نمیدونم چجوری ازتون تشکر کنم. دکتر بهمنی دستی روی سرم کشید و گفت من کاری نکردم، فقط وظیفه‌مو انجام دادم. پدر ماهچهره با صدای لرزون به دکتر گفت آقای دکتر، ماهچهره جونش و مدیون شماست. اگه شما نبودید شاید زنده نمیموند. دکتر خندید و گفت این حرفا چیه؟ جون همه ما به دست خداست. ما فقط وسیله ایم. رو به دکتر کردم و گفتم آقای دکتر، شما مسافر بودین، میخواستین برین، به خاطر ماهچهره سفرتون رو لغو کردین. دکتر دستش روی شونم گذاشت و گفت میشه ازت بپرسم تو چرا اینقدر برای نجات جون ماهچهره بالبال میزدی؟ میخواستم بهش واقعیت رو بگم که دوستش دارم و به خاطر عشق این کارو کردم. اما از پدر ماهچهره خجالت کشیدم و چیزی نگفتم. نگاهی به دکتر انداختم و گفتم به خاطر انسانیت. دکتر قهقهی بلند زد و گفت وقتی تو به خاطر انسانیت این کارو کردی پس دلیل منم همین بوده. دکتر اینو گفت و دستشو بالا آورد و بعد از خداحافظی رفت. پدر ماهچهره به دیوار تکیه داده بود و خیلی آروم داشت اشک میریخت. به طرفش رفتم و گفتم بهتون تبریک میگم. در حالی که اشکاش روی صورتش ریخته بود با صدای لرزون گفت ممنونم پسرم، اگه تو نبودی ما اینجا به مشکلات زیادی برمیخوردیم. سعی کردم از اون فضای غمگین فاصله بگیرم. به پدر ماهچهره گفتم شما همینجا بشینید، من میرم یه جعبه شیرینی بگیرم و برگردم. اینو گفتم و سریع از بیمارستان بیرون زدم. از شیرینی فروشی نزدیک بیمارستان یه جعبه شیرینی تر خریدم و راه افتادم به سمت بیمارستان. یه دفعه اردشیر رو دیدم که پشت در کنار موتورش ایستاده بود. تا چشمش به من افتاد سریع به طرفم اومد. نگاهی به جعبه شیرینی که توی دستم بود انداخت و گفت این شیرینی بابات چیه؟ خندم و گفتم نترس، برای خواستگاری نیست، همین الان عمل ماهچهره تموم شد، خدا رو شکر عملش موفقیت آمیز بود. همین که این جمله از دهنم بیرون اومد یه دفعه چهره قلدر اردشیر به یه چهره معصوم تبدیل شد. اشک توی چشماش حلقه زد. بی اختیار صورتش رو به آسمون گرفت و زیر لب گفت خدا رو شکرت. جعبه شیرینی رو باز کردم. اونو به طرفش گرفتم. با عصبانیت نگاهی به جعبه شیرینی کرد و بعد صورتش رو برگردوند و گفت نمیخورم. با لحنی آمیخته با شوخی گفتم بخور، نترس، نمک نداره. بدون اینکه جوابمو بده به طرف موتورسیکلتش رفت. در جعبه شیرینی رو بستم و به طرف داخل بیمارستان به راه افتادم. به هر چی که سر راه هم می اومد تعارف می کردم. از خوشحالی تو پوست خودم نمی گنجیدم. آرزو می کردم که زودتر ماهچهره به هوش بیاد و بتونم باهاش حرف بزنم. اون انتظار واسه من 2 ساعت طول کشید و بالاخره فهمیدم که ماهچهره به هوش اومده. به هر صورتی که بود به ملاقات ماهچهره رفتم. هنوز کاملا هوشیار نشده بود، اما همین که منو دید از طرز نگاهش فهمیدم که منو شناخته. بالای سرش ایستادم. تو چشماش نگاه کردم. چشمای آبیش خسته به نظر می رسید. لبخندی زدم و گفتم ماهچهره حالت خوبه؟ چشماشو به نشانه بله تکون داد. با خوشحالی گفتم دیدی بهت قول دادم که عملت با موفقیت انجام میشه؟ حال نداشت که حرف بزنه، اما لباشو به زور تکون داد و پرسید پدرم کجاست؟ نگاهی به در انداختم و گفتم بیرونه. بهش اجازه ندادم بیا تو. منم اگه اینجام فقط به خاطر اینکه اینجا کار میکنم. ایشالله فردا به بخش منتقل میشی. اونجا میتونی پدرتو ببینی. ماهچهره میخواست ازم تشکر کنه، اما اونقدر بیحال و خسته بود که نتونه حرفشو بزنه. چند ثانیه فقط تو چشمم نگاه کرد و بعد هم چشماشو بست. فردای اون روز ماهچهره رو به بخش منتقل کردن. حالش نسبت به روز قبل خیلی بهتر شده بود. اون روز خیلی سرحال و شاداب به بیمارستان رفتم. شب قبل راحت خوابیده بودم چون دیگه استرس نداشتم. به همین دلیل بعد از چند روز با خیال راحت خوابیده بودم. اون روز همین که وارد بیمارستان شدم رفتم تو اتاق ماهچهره
وقتی وارد اتاق شدم دیدم پدرش بالای سرش وایساده و داره بهش غذا میده. سلام کردم و وارد شدم. ماهچهره با صدای شاداب جواب سلاممو داد. رنگ و روش باز شده بود. حالش خیلی بهتر از روز قبل به نظر می رسید. کنار تختش وایسادم و با لبخند گفتم خدا رو شکر که بهتری. ازم تشکر کرد و گفت اینا به خاطر زحمات شما و آقای دکتره. لبخندی زدم و گفتم و البته توانایی خودت. پدر ماهچهره ظرف غذا رو روی میز گذاشت و گفت با اجازهتون من یه دستشویی میرم و برمیگردم. میدونستم این کار را عمدن میکنه که ما رو با هم تنها بذاره تا با هم حرف بزنیم. با رفتن پدرش روی صندلی نشستم. ماهچهره سرش روی بالش گذاشت و به سقف نگاه کرد. پرسیدم حالت بهتره؟ سرش تکون داد و گفت آره خوبم. بعد کمی مکث کرد و ادامه داد از اردشیر خبر داری؟ شنیدن این جمله کمی ناراحتم کرد، اما سعی کردم به روی خودم نیارم. جواب دادم آره دیروز اومده بود. میخواست تو رو ببینه. ماهچهره آهی بلند کشید و گفت پدرم ماجرای دیروز رو برام تعریف کرد. گفت که با شما جلاویز شده. لبخندی زدم و گفتم مهم نیست. ما اینجا عادت داریم. هر روز با همچین آدمایی سر کار داریم. ماهچهره آهی غلیظ کشید و گفت اردشیر پسر بدی نیست. صدام رو کمی عصبانی کردم و گفتم به نظر من اون اصلا آدم خوبی نیست. تو حق داری برای زندگی بهتر کسی رو انتخاب کنی که بهتر از اردشیر باشه. ماهچهره چند لحظه فقط توی چشمام نگاه کرد. احساس کردم تونستم با اون جمله معنی حرفم رو بهش بفهمونم. من واقعا نمیتونستم به خودم دروغ بگم. ماهچهره رو دوست داشتم. عاشقانه میخواستمش. تو همون نگاه اول عاشقش شده بودم. تصمیم گرفتم ازش خواستگاری کنم، اما با خودم گفتم فعلا زوده. عمل جراحی انجام داده، بهتر بشه بعد از اینکه چند دقیقه پیش ماهچهره موندم برای ادامه کارم ببخشید گفتم و رفتم. تا بعد از ظهر سرگرم کار خودم بودم، اما تمام فکر و ذکرم بخشی بود که ماهچهره بستری بود. داشتم سرم یکی از بیمارها را چک می‌کردم که یه دفعه چشمم به دکتر بهمنی افتاد. یه دفعه با دیدن دکتر بهمنی جا خوردم. اون قرار بود چند روز پیش بره، اما هنوز تو بیمارستان بود. کارم را انجام دادم و به طرف دکتر بهمنی راه افتادم. مشغول معاینه یکی از بیمارهای بخش اورژانس بود. تا چشمش به من افتاد لبخندی زد و گفت خسته نباشی. صاف ایستادم و گفتم خیلی ممنونم. دکتر چند ثانیه نگاهم کرد و گفت چی؟ از این که من رو دیدی تعجب کردی؟ لبخندی زورکی زدم و با لحنی سست گفتم راستشو بخواین کمی از دیدنتون تعجب کردم. آخه اون روز گفتیم به هیچ وجه نمیتونین ایران بمونین. دکتر به طرف تخت دیگه که یه پیرمرد بیمار روی اون دراز کشیده بود رفت و گفت دقیقه 90 پشیمون شدم. احتمالاً تا 1-2 ماه دیگه اینجا بمونم. یه کار مهم برام پیش اومده که فعلا نمیتونم برم. حرفای دکتر بهمنی خیلی برام عجیب بود. آخه سابقه نداشت انقدر تو ایران بمونه. اون کلاً در طول سال کمتر از 1 ماه تو ایران بود و 11 ماه خارج از کشور به سر می برد. دیگه چیزی نگفتم، به سمت بیرون رفتم. اون روز کارهام تا ساعت 8 شب طول کشید. بعد از اینکه لباسهای کارم رو عوض کردم، تصمیم گرفتم یه سر برم و ماهچهره رو ببینم. وقتی به اتاق ماهچهره رسیدم، دیدم دکتر بهمنی اونجاست و داره باهاش حرف میزنه و ماهچهره هم با روی باز و خیلی شاداب داره جوابش رو میده. درست مثل 2 آشنای قدیمی. من دکتر بهمنی رو خوب میشناختم و میدونستم زیاد اهل شوخی نیست. برام عجیب بود که اونقدر با ماهچهره صمیمی بود. سلام کردم و وارد شدم. دکتر نگاهی به من انداخت و گفت پسر تو اینجا چی کار میکنی؟ هنوز نرفتی خونه؟ با لحنی سرد و بی‌تفاوت گفتم میخواستم برم. قبل از رفتن گفتم بیام و یه بار دیگه ماهچهره رو ببینم. دکتر نگاهی سرد به من انداخت و گفت ماهچهره باید استراحت کنه. لطفاً انقدر مزاحمش نشو. وقتی این جمله رو شنیدم یه لحظه حالم بد شد. دلم میخواست بپرسم اگه استراحت لازم داره پس چرا خودتونو به حرف گرفتی و داری باهاش شوخی میکنی؟ اما چیزی نگفتم. رو به ماهچهره کردم و گفتم فردا میبینمت. ماهچهره دستش بالا آورد و گفت ممنونم. وقتی از اتاق ماهچهره بیرون اومدم استحال بدی داشتم. احساس خطر میکردم. از رفتار دکتر بهمنی اصلا خوشم نمیومد. راستشو بخواین
واسه چند لحظه دکتر بهمنی رو به چشم رقیب نگاه کردم. احساس کردم علت لغو کردن سفرش به خارج فقط ماهچهره بوده. کمی که به این موضوع فکر کردم عصبی شدم. اما واسه این که خودم آروم کنم با خودم گفتم شاهین این چه فکراییه که میکنی؟ دکتر بهمنی همسن پدر ماهچهره است. ثانیاً اون زن و بچه داره. چطور ممکنه بخواد رو ماهچهره که همسن بچهش بود فکر بد کنه؟ تازه اون یه مرد با کلاس و پول داره. هیچ وقت به دختر روستایی و ساده‌ای مثل ماهچهره محل نمیده. اون شب خیلی با خودم کلنجار رفتم که باور کنم بین اونها چیزی نیست. اما وقتی یاد رفتار دکتر بهمنی با ماهچهره میافتادم قلبم میریخت. اون شب هر کاری کردم نتونستم بخوابم. خنده های طمعکارانه و حریصانه دکتر به ماهچهره از جلوی چشمام کنار نمیرفت. فردای اون روز وقتی رفتم سر کار مستقیما رفتم تو اتاق ماهچهره. به درش اونجا نبود. سلام کردم. ماهچهره رنگ و روش کاملا خوب شده بود. همین که منو دید لبخندی زد و گفت سلام آقا شاهین. شاخه گلی که از سر راه خریده بودم رو گذاشتم روی تختش و گفتم تقدیم به شما. ماهچهره لحظاتی به من خیره شد و به گل خیره شد. بعد با لحنی خیلی سرد گفت ممنونم اما نمیتونم اینو ازت قبول کنم. یه دفعه با شنیدن این جمله دلم ریخت. با تعجب نگاهی بهش کردم و گفتم منظورت چیه؟ آهی کشید و گفت راستش من میدونم منظور تو از این گل چیه، ولی باید بهت بگم جواب من به شما منفیه. یه لحظه احساس کردم دنیا رو سرم آوار شد. باور نمی‌کردم کسی که تموم پایه‌های عشق و محبتم رو با اون بنا کرده بودم اینجوری با هم حرف بزنه. در حالی که هنوز شوکه بودم پرسیدم ماهچهره منظورت چیه؟ نکنه به خاطر دکتر بهمنی میخوای به من جواب منفی بدی؟ ماهچهره نگاهش رو از من گرفت و گفت چه اشکالی داره؟ در حالی که از شدت عصبانیت داشتم منفجر میشدم گفتم ماهچهره اشکالی نداره؟ ماهچهره با بی‌تفاوتی جواب داد مگه خودت نگفتی من حق دارم بهترین ها رو داشته باشم؟ خب مگه دکتر بهمنی از تو بالاتر نیست؟ چه اشکالی داره من به آینده خودم فکر کنم؟ باورم نمیشد داشتم اون حرفا رو از ماهچهره میشنیدم. اصلا بهش نمیومد اونطور آدم فرصت طلبی باشه. با تعجب پرسیدم یعنی تو به خاطر پول و مقام بیشتر دکتر بهمنی اونو انتخاب کردی؟ ماهچهره صورتش رو برگردوند و گفت خواهش میکنم از اینجا برو. دیگه هیچ وقتم اینجا نیا. با تعجب پرسیدم ماهچهره با من اینجوری حرف نزن. من به خاطر تو. یه دفعه با عصبانیت تو چشمم نگاه کرد و گفت به خاطر من چی؟ به خاطر من چی؟ به خاطر من با دکتر حرف زدی؟ به خاطر من زحمت کشیدی که عمل کنم؟ به خاطر اینکه منو به دست بیاری؟ پس کمک‌های تو هم بی‌دلیل نبوده و چشم داشتی درسته؟ نمیدونستم چه جوابی بدم. گفتم اما تو توی حرفم پرید و گفت بس کنید آقا شاهین، لطفاً برید بیرون. میخوام استراحت کنم. دیگه چیزی نگفتم. با حالی پریشون و دلی شکسته از اتاق اومدم بیرون. تو شرایط روحی بدی قرار داشتم. برام سخت بود از کسی که واسه سلامتی اون این همه بالبال زده بودم این حرفا رو بشنوم. احساس کردم دنیا خیلی بی‌ارزش‌تر از اونیه که فکرشو می‌کردم. اون روز هر کاری که کردم نتونستم ماهچهره رو از ذهنم پاک کنم. نزدیک غروب تصمیم گرفتم یه بار دیگه برم و باهاش حرف بزنم. اما وقتی رفتم دیدم نیست. از پرستاری که اونجا بود پرسیدم ماهچهره کجاست؟ نگاهی به تخت خالی انداخت و گفت مرخص شد. با تعجب پرسیدم کی؟ سری تکون داد و گفت امروز بعد از ظهر. حدس زدم همه چیز زیر سر دکتر بهمنی باشه. با عصبانیت پرسیدم دکتر بهمنی کجاست؟ پرستار کمی فکر کرد و گفت عمل داشت. با عصبانیت به طرف اتاق عمل به راه افتادم. اونجا به هم گفتن که عملش تموم شده و رفته اتاق استراحت. در حالی که از عصبانیت داشتم میلرزیدم به سمت اتاق استراحت رفتم. وقتی در رو باز کردم دکتر رو در حال تعویض لباس دیدم. با عصبانیت پرسیدم ماهچهره کجاست؟ با نگاهی پر از خشم نگاهم کرد و گفت من از کجا بدونم؟ با صدای لرزون گفتم من میدونم همه چیز زیر سر توه. تو به خاطر اینکه با ماهچهره ازدواج کنی از سفر منصرف شدی. تو باعث شدی اون به من جواب منفی بده. یه دفعه دکتر بهمنی زد زیر خنده و گفت دیوونه شدی؟ اون همسن دختر منه. داد زدم تو داری دروغ میگی.
پس چرا سفرت رو لغو کردی؟ دکتر گفت چون همسرم از خارج اومده. وقتی همسرم اینجاست لزومی نداره من برم خارج. الان هم همسرم منتظره. باید برم خونه. اینو گفت و بعد هم از اتاق استراحت زد بیرون. نمیتونستم باور کنم که داره راست میگه. همونجا نشستم و زانوهامو بغل کردم. چند دقیقه نشستم و به دیوار زل زدم. یهو در باز شد. همکارم بود. یه کاغذ دستش بود. اونو به سمت من گرفت و گفت این مال توه. پرسیدم مال من؟ گفت آره اینا ماهچهره داد. با شنیدن اسم ماهچهره سری نامه رو گرفتم و شروع کردم به خوندن. ماهچهره نوشته بود سلام آقا شاهین. معذرت میخوام اگه بدون خداحافظی اینجا رو ترک کردم. شما مرد خوبی هستید. به خاطر تمام زحمات شما تشکر میکنم. راستش رو بخواین من به شما دروغ گفتم و هنوز به اردشیر علاقه دارم. شما درباره من اشتباه فکر کردین. من هیچ وقت به پول و مقام اهمیت نمیدم. ترجیح میدم با کسی که دوستش دارم ازدواج کنم. در ضمن درباره آقای دکتر هم اشتباه فکر کردین. ایشون هیچ وقت به من ابراز علاقه نکرد. اون فقط منو به چشم یه بیمار نگاه میکرد. باز هم از زحمات شما تشکر میکنم. خداحافظ. لحظاتی به کاغذ نگاه کردم. هنوز گیج و منگ بودم. ماهچهره رفته بود. اون برای من فقط مثل یه رویا بود. یه رویای زود گذر. رویایی که درس‌های مهمی به من داد.